درود به دوستان عزیز، اومدیم با آموزش بیلدینگ در بازی وانس هیومن. تو این قسمت قراره چگونه بیلد کنیم، چه بیلدی بهتره، از چه آیتمای استفاده کنیم، چطور به اون آیتمایی که نیاز داریم برسیم و خلاصه کل بیلدینگ واسه یه بیس خوشگل مثل بیس خودم برسیم. میخوام بهتون بگم که این پارت فقط شامل ساختن دیواره و پنجره و کلا ستون یک بیس میشه. خب و داخل پارت‌های بعدی وارد برقکشی و آبکشی و داستانا هم میشیم. خب پس با من همراه باش اگه میخوای بیلد کردن داخل وانس هیومن یاد بگیری و تا آخر این ویدیو ما رو دنبال کن. لایک و ساب هم فراموش نشه و بنده امیلی وی هستم. بریم برای آموزش. خب دوستان عزیز، واسه بیلد کردن، خب حالا من بخوام کلی بهتون بگم، شما خب اول بسم الله این شکلی نیست بیستون. خب وقتی که بی میزنید ازتون میخواد که اون تلتریتون رو بذارید. خب حالا مهم نیست هر جا خواستید بذاریدش. خب اون آیتم یه باکس بهتون میده، یه باکس شبیه این. حالا بذار برام بالاتون نشونش بدم که در جریان باشید. یه دونه اینطوری به شما میده و یه دونه از این آیتمایی که میتونید بیستون روش کنترل کنید. خب از اینا با یه تخت چوب عادی. خب اونو که ساختید، وقتی که اونو که ساختید به شما این محوطه رو نشون میده. نگاه کنید این محوطه. خب خوشبختانه توی آپدیت جدید این مربعا رو آورده که شما بیستون رو بر اساس اون چیزی که دوست دارید بسازید. خب و بدونید دقیقاً چه زاویه‌ای درست میکنید و در چه شرایطی هست، چه ارتفاعی هم هستش. خب الان هم کف ارتفاع بیس من اینه و داره مربع رو بالاتر از سر من نشون میده. خب از این پس شما با زدن دکمه B میتونید آیتما رو استفاده کنید. برای اینکه به منو بیلدینگ دستیابی پیدا کنید اینه که راست کلیک رو بزنید. خب که این آیتما رو به شما نشون میده. ولی قبلش این نکته بهتون بگم، واسه که شما برسید به این آیتما، خب داخل بخش میمتیکاتون میرید بخش بیلدینگ، این قسمت دا کنید واسه کل بیس، اون ساختار اصلی بیس خب که شامل پنجره و در و پله و نرده و کف و سقف و این داستانا میشه، این چند تا نیاز نکنید. 1 2 3 4 5. خب پس شما باید 1 2 3 4 5 6. حالا این بماند، حالا زیاد آنچنان نیازی نیست، ولی در کل حالا چون من رفتم یک بار میمتیکامو ریست کردم، خواستم لول آخر همه چیزا رو داشته باشم، اومدم اینا رو درست کنم. نکنید میشه چی؟ شما باید یه دونه این داشته باشید که بهتون میگه چه آیتمایی بهتون میده، که میشه شامل کفی پایینی اصلی شبیه ستون و شناژ میشه. اینا رو بهتون میده، کلا گوشه نوشته. حالا درا و پنجره ها، سقف ها، دوباره حالا ستون کوچیک‌تر که بخواید درست کنید بهتون نشون میدم جلوتر. پله ها واسهتون بگم، حالا بعضی موقع میخوای بیستون مثلا دایره‌ای باشه سقفش یا خمیده درست کنید، این آیتم استفاده میشه این قسمت. و این هم حالا سقف کوچیک‌تره، حالا بهتون میگم جلوتر چه خبره. من اومدم همه اینا رو باز کردم که اگه توجه کنید من بی بزنم و راست کلیک کنم بیام اینجا، اینا نشونم میدیدید به این شکل. خب که مثلا اگه بخوام اینو بزنم حالت سنگی و آهن استفاده میکنه. اگه گوشه سمت چپ تصویر دقت کنید میگه چه آیتمایی میخواد، ازم آجر و استیل میخواد. خب که این دیگه لول خیلی بالاشه. خب این از این. و حالا واسه که شما بهتر باش منظور منو بفهمید، لول‌های پایین استفاده میکنم که فقط چوب میخواد و اینه چوب و سنگ میخواد. خب اینطوری ای آیتمت دقیقاً میگه کجا میخوای بذاریش. خب اینطوری میچرخونی. میخوای آقا سقف بدی بیاریش بالاتر ببریش پایینتر، آلتو میگیری میچرخونی، اسکرول میکنی واسط موستو. خب واسط موستو اسکرول میکنی اینطوری ارتفاع بهش میدی. خب نمیدونم میخوای مثلا حالا این زاویه نداره، حالا بخوام بهتون بگم یه سری چیزا هستن که اونها زاویه دارن بهتون میگم. حالا من اینو پلیس میکنم. پلیس چیه چی گفتم؟ خب حالا من این کارو کردم، بعد یه مربع خوب درست کنم. البته وایسا، حالا مثلا من اشتباه کردم دستم خورد اینو زدم. خب کافی از حالت انتخاب آیتم در بیام، یه اسکیپ بزنم، یه آر بزنم، میتونم چیش میگن دمولیشنش کنم، اف بزنم میتونم ازش مثلا تی جابجاش کنم. میدونی حالا بستگی به خودتونه. داخل بازی وانس هیومن چیش میگن هر چیزی که درست کردی خراب کنی عیناً هم آیتمایی که مصرف کردی برمیگرده، یه دونه‌ش هم اسراف نمیشه. خب حالا من این انتخاب کردم، ریپلیسش کردم، میذارم اینجا و دوباره میرم داخل آیتما یه دونه دیگه اینجا درست میکنم. خب حالا گفتم یه چیزی بهتون گفتم داخل میمتیکا ستونای کوچیک‌تر همینن. نکنید به این زاویه کوچیک‌تر در میان. حالا بستگی به نیازتون ازش استفاده میکنید. حالا اینم مثلثیشه، مثلثی خودی بزرگم اینه، اینجاست، میتونید استفاده کنید. و این کلا بهش میگن ستون اصلی. مثلا آقا یه ساختمون میخوان درست کنن، اول اون چی میگن بوتونش رو درست میکنن، ستونش رو درست میکنن.
خب نیازه. چرا میگم ستون اصلی درست کنید؟ واسه اینکه اگه من اینو بزنم نکنید دمیج چند نوشته؟ دمیج 2000 دیدید؟ بالاترین دمیج داره. اما اگه بیام از یک کف استفاده کنم دمیجش خیلی پایین‌تره. خب حالا ما اومدیم اینو درست کردیم. حالا مثلا بخوایم بگیم این بیس باشه مثلا، حالا میخواستش دیوار بذاریم، پنجره بذاریم، نمیدونم در بذاریم اینا. خب میایم پایین‌تر، همینا میایم پایین‌تر میشه اینا. خب اینا میشه. حالا بده به ترتیب کاش توضیح بدم راحت‌تر بشید. آقا من میخوام مثلا بهتون بگم کفیا دمیج نه، اینو کفیه که زیرش خالی دیدی، اینا معمولا واسه سقف استفاده میشن، ولی شما میتونید اینو استفاده کنید ولی دمیجش خیلی پایین‌تره. اگه من الان یه چیز کنم دمیجش 1000 تاست، خب که راحت خراب میشه. پس شما سعی کنید کف خونتون رو مثل من دیدید از پایه ستون اصلی استفاده کنید و بالا رو حالا بیایید از این کفیا استفاده کنید. خب پس اینا شد انواع کفیاش، مثلثیشو داره، کفی کوچیک‌تر داره، کفی اینطوری داره، باز این چوبیاشن وگرنه من لول خیلی بالاتر بازم که از استیل و چوب استفاده میکنه. بریم سراغ بحث اولمون که خواستم در دیوار بهتون نشون بدم. نگاه دیوارا دو نوع داره. خب گفتم شیفت بگیری اسکرو رو با چرخی نکن زاویه‌اش پشت میشه جلو میشه. خب دیدید اینطوری با شیفت رو میگیرید اسکرو میکنید. خب این کار انجام میده. حالا کنترل بگیرید داخل یه سری آیتم‌های دیگه که جلوتر بهتون میگم زاویه چرخشش هم مثلا روتیت میکنه، میچرخونه، پشت رو میکنه، کنترل این کارو میکنه، شیفت جابجاش میکنه فقط. خب پس این کار انجام میدید. حالا مثلا من دیوار درست کردم، حالا بگم فرقش با این دیواری که مثلا چیه. خب این است نمای بیرونی این شکلیه، خب این یکی این شکلیه. حالا مثلا بذار باید داخل دیوار چوبی آنچنان مثلا چیز نیست که بخوام بگم، ولی مثلا از نمای داخل اگه توجه کنید نکنید این یه تیکه است. خب این نکنید یه جوری نماش پایین یه شکلی دیگه است، توجه کردید اینطوریه. خب حالا مثلا باز به دلخواه خودتون بیس خودتون میخواید چی درست کنید اینا استفاده میشه. خب حالا من اینا رو درست کردم، حالا میخوام مثال از آیتم پنجره استفاده کنم. داخل یه پنجره بزرگ داریم، یه پنجره مستطیلی داریم. این مربعی این مستطیلی. حالا مثلا اگه بخوام چیز کنم نکنید لحاظ ظاهری هم اگه دقت کنید یکم بزرگتر از اونه. خب این از این نکنید این زیر داره، بخوام بهتون بگم از این حالت خارج شدم نکنید این باز اینه که شبیه اینه زیر داره، این حالا عادی زیر نداره شبیه دیوار اونوری است. پس نکنید یه جزئیات خیلی ریزی داخلشونه که باز تنوع میده داخل بیسا. حالا این آماده کردم داخل بیس خودم یه سری آیتم‌های دیگه بهتون نشون میدم و این از اینجاش و دو سه آیتم درم اینطوریه. یه در تک داره، یه در داره که بزرگه. خب به این شکل بخیر کلی ببینیدش. پس اینا اینطوری استفاده میشن. حالا جواسش در بذارید می داخل یه قسمت دیگه به اسم اینجا. خب اینا دراتون انتخاب میکنین. درای دوتایی خب آیتم دوتایی رو انتخاب میکنین، خب شبیشه میذارید. در تک هم خب اینا میذارید. اینم پنجره این قسمته به این شکل. این که میبینید این شکلیه، حالت مورب داره واسه سقفه. حالا جوتا بهش میرسیم. خب پس این شد حالا اصول کاری یه دونه از ایناش که شما دارید میبینید. حالا نگران نباشید اینجا دیوار زدید بخواد برید دمولیشن کنید، کافی یه پنجره بردارید. خب یه در بردارید، خوش یهو تبدیل به در میشه. یا مثلا تبدیل مثلا به این اگه مثلا چیز کنیم ولی درا رو حالا تو آپدیت جدید از بین بردم ولی راحت میشه پنجره رو درست کرد. یا مثلا نکنید شما اینو درست کردید، خب اگه دمولیشن کنید خب میریزه پایین، اگه مثلا فلان کارو کنید خب خراب میشه. شما مثلا میرید مستقیم اینو جایگزین این میکنید. خب ولی الان متاسفانه تو آپدیت جدید از بینش بردم. من این کارو زیاد استفاده کردم. حالا برم بیرون ببینم بیرون میشه. والا انگاری نمیشه. ولی قبلا پنجره من انجام داده بودم احتمال زیاد بعد این آپدیتی که داد آخرین بار اینو از بین برد. حالا نمیدونم چرا ولی میشد. مثلا من در درست میکردم مستقیم دیگه نمیخواستم خراب کنم. برای شما خواستید خراب میکنید و استفادهش میکنید. خب بریم سراغ این که سقف و چیزا هم استفاده کنیم بهتون نشون بدم و بقیه آیتما دونه دونه الان میزنمشون. فعلا میخوام یه ساختار کلی یه بیس رو بهتون بگم، بعد میریم سراغ جزئیاتی که اینجا هستن. خب بخوام دونه دونه اینا رو بگم خیلی طول میکشه و شما اذیت میشی و تا این ویدیو خیلی بالا میره. اینا هم خود دیوارای نیمچه هستن. نکنید این شکلیه، این یکی این شکلیه واسهتون بگم. اینا مثلا این گوشن، این اینوریشه، حالا مثلا این بالاییشه. حالا مثلا بخوام بذارم اینجا نیست، مثلا یه جوری باشه که گیر کنه. خب اینم مثلثی. حالا واسه سقفی که درست کردیم
جلوتر نیازمون میشه و اینا. خب واسه سقف هم که درست کنیم، شما اول بسنا با این سقف درگیر میشید که گفتم واسه که به چرخونید شیفت رو میگیرید اینطوریش میکنه. خب دیدید به این شکل اینطوری میذاریدش. بعد مثلا الان من یه اشتباهی کردم اینجا. خب خود بازی یه پیش ساخته یک مثلثیوار داره، خب که من میتونم اینجا استفادهش کنم به این شکل. اگه توجه کنید اسکرولم بچرخونم، الان خودش یوزرش اونور نمیدونم چرا این مقداری اذیت میکنه. مثلا بیرون اینو بکشم راحت تره. خب نکنید این خودش آمادهش میکنه دیگه، اینو بزنم نیازی نیست. میام اینو دمولشن میکنم، دوباره میام از این میارم به همین سادگی. نکنید حالا چرا این قشنگ فیت این میشه؟ چون من 2x2 درست کردم. توجه کنید 2x2. خب 2x2 راحت میشه این کارو کرد. ولی اگه بخواید نمونه سقفی خودم ببینید که بهتون نشونش بدم بهتر درک کنید حرف منو، نکنید من میام اینجا نکن من سقفم این شکلی شده، این گوشه استفادهشون 3x4 کنم 3x6 ایناس کنم. اومدم اینجا یه دونه زدم از اونا که بهتون پایین زدم و این شکلی گوشه ها درست کردم و اینو به این شکل در آوردم. خب و شما میتونید همین کار رو انجام بدید، بستگی به ابعاد سایز بیستون داره. نصیحت من میخواید سعی کنید بیستون رو کوچیک درست کنید، مثل من. خب خیلی بزرگ درست کنید، توی آپگرید کردن و این داستانا خیلی اذیت میشید و واقعا دیوونه میشید چون بخوای همه اینا رو بفرستین به آپگرید کنید دوباره از بین ببری. چون الان من خود الانم اگه توجه کنید یه نکته هم به شما بگم، همین الان کنار اینا یه آپگرید اومده، من یه آیتم جدیدی رو باز کردم به دست آوردم، الان من باید تک تک اینایی که اینجا هستن دوباره از سر بیام روشون ریپلیس کنم. خب که این ویژگی شامل حالشون بشه که دمیجشون خیلی بره بالا، بیشتر اچ پی داشته باشن. خب خلاص حالا اینو گذاشتیم، خواست اینو بهتون نشون بدم. من اینجا بچرخونم، شیفت رو میگیرم، اسکرول میکنم و حالا کن این پنجره ایشه. خب بخوام بذارم، بازم گفتم پنجره ای نذارید خودش دیفالت. حالا کجا رفت؟ باید بخوره. میگم خیلی چیزا رو عوض کرده بعدی آپدیت. نوگی آپدیت داده. خب که من اومدم دارم حالا آموزش میذارم، یه سری چیزا کاملا عوض شده. شاید به خاطری که بعضیا میرفتن مثلا داخل پی وی پی سری بیسشون تغییر میدادن یا داستان ایجاد میکردن، پنجره میذاشتن انمی رو بزنن، واسه این بوده شبیه فورتنایت میشده. حالا اینا تغییر دادن. آره دیگه به این شکل این پنجره اینجا استفاده میکنید. خیلی مهمه پنجره داشته باشه، سقفتون نور میاد داخل، نیاز نداره چراغ گونیش کنید و واسه پرورش گلگی هم خیلی عالی میشه. این از این که حالا داستانش که جدا. بریم پایینتر بیرون چه آیتمایی هست که بهتون نشون بدم از ساختار بیس و اینا. ببین اینا حالا مثلا نکن اینو دیدی. خب اینجا تا اینجا میرسیم، همین نمونه کوچیک شدهش هم داره. مثلا همینجا خب میبینی یه اتاق 1x1 یا مثلا میخوای یه پارکینگ درست کنی، خب نمیخوای زیاد سقفت مثل این گنده بشه. حالا بده من خراب کنم اینو، دیدی تمام آیتمان برمیگرده هر چی مصرف کردم. مثلا الان این نمیذاره اینو خراب کنم چون پنجره داره، اول پنجرهش بعد خودش خراب بشه. حواستون باشه به این نکته. بده من این دیوار کوچیکاش رفت کجا؟ اینا بوده. آندا کنید اما همون نسخه کوچیک شده همونه، فقط بعد بیرون بذارم. بعضی موقع داستان میشه این قضیه برعکس عمل میکنه، لکن بیرون که میذارم مستقیم میگیره. خب سر اینطوری در میاد. مثلا یک در یک نمیشه از اون استفاده کرد. اتاقای کوچیک‌تری ان که به سلیقه خودتون استفاده میشه، یعنی از این قضیه استفاده میشه. اینا هم بخوام بگم نکنید این الان اینجا قرار نمیگیره. چرا؟ چون من نیومدم از پایه مخروطی شکل استفاده کنم، مجبورم اینو از این ببرم. حالا خب بیام پایه مخروطی شکل بذارم، این بالاست چون من اومدم چیزش استفاده کنم، از این مود استفاده کردم. خب حالا بذارید من حالا یه مخروطی آماده کنم فعلا. خب یه چیز شبیه قشنگ برادر بزن. بعضی موقع خودم یادم میره میتونم مثلا با شیفت و اسکرول درست کنم. مثلا الان دایره‌ای درست کردم، بعد مثلا بخوام حالا از این دایره هم استفاده کنم باید حتما دیوارهای دایره‌ای بزنم به این شکل و حالا بخوام دوباره در واسه اینا بذارم که اگه آیتم دردارش داشته باشیم، میدونی که فکر نکنم باشش.
نداریم متاسفانه فعلا. آره نداریم. باید از اون حالا چی بهش میگن واسه کف زمین اینطوری درست نمیکنه. مثلا طبقه بالا هست بخوای مثلا دایره گنبدیوار بیاریش بالا، طبقه دوم تو یا طبقه سوم تو اونجا استفاده میشه. خب دیگه حالا خاص این میتونم نشون بدم واسه این کفو درست کردن که مثلا بخوام اینو بزنم اینطوری قشنگ یه مخروطی قشنگ یه آلاچیق قشنگ در میاد ازش بخوام درست کنم. و خیلی آیتمای دیگری که میشه استفاده کرد. مثلا اینم دارم نکن خود اینو هم من میتونم حالا مثلا این دیدید اینجاست، مثلا مگه این خراب کنم دوتا کفیه نکنید دید به همین راحتی میچرخونمش اینطوری میشه. دیدید با این دکمه استفاده کنم مثلا این مال اینه. حالا مثلا نکنم برعکسش هم داشت، مثلا این ورم داشت که بزنم روی این که مثلا این پوشش نشه این ور. را کنید توجه کنید اگه دیدی آیتمی یه شکل دیگه قرار داره بدونید حتما دو طرفش باید استفاده کنید. مثلا این توی یه دایره قشنگ درست کنم ورودی مثلا یه آلاچیق باشه. خب دیگه خیلی آیتم بیلدینگ داره مثلا بستر بخوام دونه دونه بیام. بعد یه نکته هم که هست حالا رو بیس خودم توضیح بدم خیلی بهتره تا اینکه بخوام درست کنم. شما نگاه کنید تو آیتم بیلدینگتون ستون دارید. خب ستون اینا ستون دیدید اینا. خب سعی کنید مثل من نگاه کنید تک تک دیوارامو یه ستون زدم. دیدید اینا دیگه خود به خود جاگیرزی میشه. سعی کنید بیس و دیواراتون که چی درست که اومد بالا تک تک بینشون یه ستون بزنید. چرا؟ چون اگه با C4 یا هر چیزی بتون حمله بشه یا مثلا دستتون بخواد پی پیش کنید، خلاصه بخواید یه منطقه دفاعی خوب درست کنید بیستون، اگه C4 بزنه به این خراب کنید دیگه تا بالا تا پایین نمیاد. این ستون جلوش میگه. بعد ستونا رو با C4 خراب کنید که به شما خیلی وقت میده که بتونید از بیستون دفاع کنید. خب پس تک تک اگه توجه کنید من همش رو دور تا دور این بیس رو ستون زدم. یه سری داستان هست که بخوام بهتون بگم حالا جلوتر بخواید راحت تر بیلد کنید و خیلی نکته بالتری هم هست اینه که شما میتونید با دکمه کنار یک حالا آکولاد خواب حالت چیز بشید، حالت یه دوربین کامرا بشید بگردید. خب خیلی نمیتونید از شخص اصلا دور بشید تا یه حدی میتونید دور بشید و اینطوری قشنگ راحت بیلد کنید بسازید. اصلا نیاز نباشه خودتون برید اون قسمتا. مثلا الان بیا اینجا مثلا من اینو درست کنم بخوام برم بالاتر مثلا اذیت نشم راحت به همین شکل. خب روی این حالت بعد شما اینو درست کنید. چرا اول ویدیو نگفتم؟ چون با ساختار اون در دیوار آشنا میشدید. خب اینطوری زیاد معلوم نبود ولی خب حضوری معلوم بود که مثلا بخوام اسکرول کنم اینا بهتر میفهمیدید. خب این از این پس اگه خاصی بیس رو درست کنید به این حالت با سی میره بالا با اسپیس میره بالا با سی میاد پایین مثلا بگم دوباره اون دکمه رو بزنید حالت خارج میشه میری تو حالت دیگه. خلاصه باز هم آیتم میتونید استفاده کنید. یه آیتم های جالب دیگه هم در مورد پلا و اینا بگم. شما اگه اینطوری پلای دارید خب اینا بهش میگن پلای بیرونی. اگه بخواید واسه بیرون یعنی اینکه پله از بیس بخوره به زمین مثل این بخوره به زمین بعد پله بزرگ استفاده کنید مثل این. خب که این اجازه رو به شما بده که اگه من بیام یک لحظه اینو اینجا خواب درست کنم مثال خواب و اگه بیام از این پله استفاده کنم اگه توجه کنید کنید این نمیذاره. این پله ها بیشتر داخل خونن یعنی داخل خود بیس. کن رو اینا دیدی رو اینا سوار میشه ولی این پله هست بزنن رو قشنگ کن دیدید میاد سوار میشه و به زمین اصابت میکنه. خب این از این قضیه. پس شما میتونید از این پله ها باشه واسه اینکه اتصال به زمین بزنید. این اتصالات داخلی خود خونه است به زمین به همکف بخوره به سنگ بخوره به غیر از زمین ها و حالا اینطوری ها هم دارید. اینا باز داخلی ان. خب اینا هم باز داخلی ان انواع حالتاشو داره. اگه توجه کنید به دیوار اینطوری هم داره که مثلا بخواید درست کنید قشنگ بره بالا. دیگه تم خاصی به اون بیستون هر گونه آیتمی که هست بدید. اینا دون دون درست میکنن که باش آشنا شید. حالا اینا رو که میبین لول آپ شده همینان. خب که مثلا کنارش نرده میاد مثلا این استفاده کنم واسه اینجا. خب دیدید آبگیرش این شکلیه رو خودش استفاده میشه. دیدید به این راحتی میاد بالا و شکل میگیره. مثلا اینم استفاده کنم نکنید رو خودش پلیس میشه نیاز خرابش کنید و دوباره درستش کنید به همین قشنگی در میاد. خب این از این آیتماش. یه سری آیتم‌های دیگه هست اینجا بهتون بگم. این حالت بارکن دیدید من این درست کردم اینجاست دقیقاً همینه. اینجا قرار میدید یه بارکن قشنگ درست میکنید و ازش استفاده میکنید و دیگه چیزی دیگه که مونده داخل این قسمت ها بهتون بگم نیست. خب و
اگه سوال چیزی هم هست حتما بپرسید بچه. خب من تو ذهن خودم یه بیلد مثلا حرفه‌ای کردم، مثلا یه بیس قشنگ درست کردم و این داستانا. خب شما میپرسید مثلا آقا فلان چیز تو درست شده. خب من تو ویدیو نگفتم چون از نظر خودم، چون خودم بلد بودم، میدونی یادم رفته بگمش. اگه سوالی چیزی هست که حتما بپرسید و تا من جوابتون رو بدم یا داخل ویدیو بعدی درستش میکنم. خب این از ساختار کلی بیس. پس شما یاد گرفتید چطور با دکمه کار کنید، از کجا برید به آپگرید برسید. این بخش بیلدینگتونه، از اینجا میتونید به آپگرید ها برسید. چه چیزایی رو باید آپگرید کنید که بهتون گفتم این 7 موردن: 1 2 3 4 5 6 7. خب حالا 6 میشه در واقع، ولی خب من مثلا شما مجبور اینو باز کنید که اینا رو باز کنید. خب یا مثلا دوباره میرم بالاتر، در مجبور اینو باز کنید که این 6 مورد پایینی رو باز کنید. خب پس از این لحاظ شما یاد گرفتید کجا برید اون آیتم‌های بیلدینگتون رو درست کنید، یعنی باز کنید، و اینجا هم با راست کلیک کردن میتونید استفادهش کنید. اینم بهتون بگم شما بی بزنید رو هر چیزی داخل یه سری چیزا میاره. شما با وسط کلید چیز مستقیم هست میتونید ازش کپی بردارید. من اینترنت کپی بردارم دیگه، نیاز نیست دوباره برام آیتمش رو انتخاب کنم. خب ولی بهتره برید انتخاب کنید، اینطوری بهتره، بیشتر فکر میکنید تا اینکه بخواید درجا پلیس کنید. خب و یه چیز دیگه هم بهتون بگم در مورد ساخت بیس. وانسی من واقعا توی بیلدینگ حرف نداره. شما هر چیزی که توی کاغذ پیاده کنید میتونید اینجا اجراش کنید، چون از آیتم‌های ریز و درشت و هر چیزی که بگید داره. لا کنید، گفتم بهتون لا کنید، دیوار کوچیک، خیلی کوچیک، مثلثی، فلان، بهمان، دایره‌ای، همه رو داره. خب شاید باهاتون نشه من این بیس رو اول رو کاغذ پیاده کردم، یعنی تو دنیا واقعی من کشیدمش کردمش به این. لا کنید چقدر زیبا، بخش آشپزخونه هم فلان بهمان رو کاغذ، و دیدم تمام آیتمایی که میخوامو داره و استفادهش کنم. یعنی این نبود که محدود باشم به یه سری آیتمای خاص. قشنگ اون بیس راحت درست شد. حواستون هم باشه الان که میبینید تریتوری من خیلی بزرگه، چون آپگریدش کردم و واسه آپگرید اینم که شما نیاز باز وارد بخش میمتیکاتون برید و تو بخش بیلدینگ این داستانا اگه اشتباه نکنم اینه، میزنید تریتوریتون رو آپگرید میکنید و بزرگتر هم میشه. نگاه چقدر فضای بیشتری رو من دارم. فهم شما با مزه که بخواید بیلد کنید همین یه ذره است، مثلا اندازه بیس من دارید. خب دقیقاً اندازه بیس من تریتوریتونه و الان خیلی زیادتر هم شده. یه سری آیتم‌های دیگه هم هستن که به عنوان حصار ایناست که کاش اینجا بگمش دیگه، اذیت نکنم شما رو. خب داخل بخش چی بهش میگن دیفنس، حالا که آپگرید میکنید میتونین به عنوان دیگه بعضی مثل فیلم‌ها هست حیات پشتی دارن، مثلا حیاتشون حصار کشی شده است و اینا. خب نیاز به هیچ کافی نداره که حتما ساخته باشه رون، میتونید حصار کشی کنید و نمیدونم از این آیتماش استفاده کنید، یه باغ خوشگل درست کنید واسه خودتون. میدونید این آیتم هم هست، گفتم اینجا بگم چون ربط داشت بیلدینگ و این از این. آقا بازم میگم سوال بپرسید حتما. من نمیدونم الان چه چیزی قراره توی بیلدینگ از جا چی میگن جا انداختن یا یادم رفته بگم. خب من از نظر خودم و اینکه میدونم همه چیزو بلدم یا یادم میره یا نمیدونم لازمه بگمش اینجا، سوالی بود حتما بپرسید توضیح بدم. و بس اینکه برسیم به برقکشی و دفند و واسهتون بگم اینطوری را کنید. در رو دیدید مثلا من جلو در رد میشم، در خودش خود به خود باز میشه مثل این. حالا بده من حالت چیز درام، دیدید الان در باز شد به این شکل. خلاصه این چیزا بهتون یاد بدم توی پارت بعدی و یه بیس خوشگل درست کنیم، مثلا این سیستم آبکشی و این داستانا هم داریم. خب پس این پارت رو من تموم میکنم به عنوان پارت اولیه بیلد کردن و ساخت یه خونه زیبا، و پارت بعدی میریم سراغ برقکشی و این داستانا. آقا ممنون که تا اینجا ویدیو همراه ما بودید، دمتون گرم، ساب و لایک فراموش نشه و ما بقیه معرفی کنید و حمایت میکنید. بدرود دوستان عزیز.